انسان برای هدفی والا به این دنیا آمده است. هدفی که اگر آن را فراموش کند، انگار هیچ نکرده است. مولانا در فیه ما فیه ما را به سفری عمیق دعوت می کند تا ارزش حقیقی خود را کشف کنیم. کسی گفت من اینجا چیزی را فراموش کردم. مولانا فرمود در دنیا یک چیز هست که هرگز نباید آن را فراموش کنی. اگر همه چیزهای دیگر را فراموش کنی و فقط آن یکی را به یاد داشته باشی، اشکالی ندارد. اما اگر همه چیز را به خاطر بیاوری و فراموش نکنی، ولی آن یک چیز را فراموش کنی، انگار هیچ کاری نکرده ای. مثل پادشاهی که تو را برای یک کار مشخص به جایی فرستاده است. تو می روی و 100 کار دیگر انجام می دهی. اما کاری را که برایش فرستاده شده بودی انجام نمی دهی. در این صورت انگار هیچ کاری انجام نداده ای. پس انسان برای کار خاصی به این دنیا آمده است و هدف اصلی همین است. اگر آن را انجام ندهد، انگار هیچ کاری نکرده است. خداوند می‌فرماید ما امانت خود را بر آسمان‌ها، زمین و کوه‌ها عرضه کردیم. اما آنها از پذیرفتن آن سر باز زدند و ترسیدند. ولی انسان آن را پذیرفت. زیرا او بسیار ستمگر و نادان بود. ببینید که از آسمان‌ها و زمین چه کارهای عظیمی برمی آید که عقل از دیدن آن حیران می شود. سنگ‌ها را به لعل و یاقوت تبدیل می کنند. کوه‌ها را پر از طلا و نقره می کنند. گیاهان زمین را می رویانند و زنده می کنند و آن را به بهشتی زیبا تبدیل می کنند. زمین هم دانه ها را می پذیرد و می رویاند. عیب ها را می پوشاند و صدها هزار شگفتی را که نمی توان توضیح داد پدیدار می کند. کوه ها هم همینطور معادن گوناگون می دهند. همه اینها این کارها را می کنند. اما آن یک کار خاص را نمی توانند انجام دهند. آن یک کار فقط از انسان برمی آید. خداوند فرموده ما فرزندان آدم را گرامی داشتیم و نگفت ما آسمان و زمین را گرامی داشتیم. پس کاری از انسان برمی آید که نه از آسمان ها، نه از زمین و نه از کوه ها برمی آید. وقتی انسان آن کار را انجام دهد، صفت ستمگری و نادانی از او دور می شود. اگر بگویی اگر آن کار اصلی را هم انجام ندهم کارهای زیادی از من برمی آید، باید بدانی که انسان را برای آن کارهای دیگر نیافریدند. این مثل این است که شمشیر فولادی گرانبها و بی همتای هندی را که فقط در خزانه‌های پادشاهان یافت می شود بیاوری و از آن برای بریدن گوشت گندیده استفاده کنی و بگویی من این شمشیر را بیکار نمی گذارم. با آن کارهای زیادی انجام می دهم. یا دیگ طلایی را بیاوری و در آن شلغم بپزی. در حالی که با ذره‌ای از آن طلا می توانی صدها دیگ معمولی بخری. یا چاقویی پر از جواهر را به عنوان میخ به دیوار بزنی تا کدوی شکسته ای را به آن آویزان کنی و بگویی من این چاقو را بیکار نمیگذارم و با آن کدو را آویزان می کنم. آیا این جای تأسف و خنده نیست؟ وقتی کار آن کدو با یک میخ چوبی یا آهنی که چند پول بیشتر ارزش ندارد راه می افتد، آیا عقلانی است که یک چاقوی 100 دیناری را
مشغول چنین کاری کنی؟ ارزش واقعی انسان. خداوند به تو ارزش بسیار زیادی داده است. او می‌فرماید خداوند جان و مال مؤمنان را در برابر بهشت از ایشان خریده است. تو به قیمتی فراتر از دو جهانی. چه کنم که قدر خود نمی‌دانی؟ خودت را ارزان مفروش که تو بسیار گرانبهایی. خداوند می‌فرماید من، شما، زمانهای شما، نفسهای شما، اموال و زندگی شما را خریدم. اگر آنها را برای من صرف کنید و به من بدهید، بهای آن بهشت جاودانی است. ارزش تو پیش من این است. اگر خودت را به دوزخ بفروشی، به خودت ستم کرده ای. همانطور که آن مرد چاقوی 100 دیناری را به دیوار زد و کوزه یا کدویی به آن آویخت. حالا شاید بهانه بیاوری که من خودم را صرف کارهای والا می کنم. علومی مثل فقه، حکمت، منطق، نجوم، طب و غیره را یاد می گیرم. در نهایت همه اینها برای توست. اگر فقه می آموزی، برای این است که کسی نانت را نرباید، لباست را ندزدد و تو را نکشد تا سلامت باشی. اگر نجوم می دانی، احوال فلک و تأثیر آن بر زمین، از ارزانی و گرانی، امنیت و ترس، همه به احوال تو مربوط است و برای توست. اگر ستاره ها را می شناسی و می دانی کدام سعد است و کدام نحس، این هم به سرنوشت تو مربوط است و برای توست. وقتی خوب تأمل کنی، تو اصل هستی و اینها همه فرع تو هستند. وقتی فرع تو این همه جزئیات، شگفتی ها، احوال و دنیاهای عجیب بی نهایت دارد، ببین که تویی که اصلی چه احوالی داری. وقتی فرعهای تو بالا و پایین رفتن و سعادت و بدبختی دارند، تویی که اصلی ببین چه بالا و پایین رفتنهایی در عالم ارواح و چه سعادت و بدبختی و نفع و ضرری داری. آن روح خاصیت خاصی دارد. غذای روح. تو غیر از غذا و خواب و خوراک، غذای دیگری هم داری. در این دنیا آن غذای اصلی را فراموش کردی و به این مشغول شدی و شب و روز فقط به پرورش تن مشغول هستی. آخر این تن اسب توست و این دنیا آخر اوست. غذای اسب غذای سوار نیست. سوار برای خودش خواب و خوراک و لذت‌هایی دارد. اما به دلیل اینکه خوی حیوانی بر تو غلبه کرده، تو بر سر اسب در آخر اسبان مانده‌ای و در جمع پادشاهان و امیران عالم جاودانگی جایی نداری. دلت آنجاست، اما چون تن غالب است، تابع حکم تن شده‌ای و اسیر او مانده‌ای. حکایت مجنون و ناقه. همانطور که مجنون قصد دیار لیلی را داشت، شترش را به آن سمت می‌راند تا زمانی که هوش و حواسش به خود بود. اما وقتی لحظه‌ای غرق در فکر لیلی می‌شد و خودش و شترش را فراموش می‌کرد، شتر که در ده بچه‌ای داشت، فرصت پیدا می‌کرد و برمیگشت و به ده می‌رسید. وقتی مجنون به خود می‌آمد، می‌دید که راه 2 روزه را برگشته. همینطور 3 ماه در راه ماند
سرانجام فریاد زد: این شتر بلای من است. از شتر پایین پرید و پیاده به راه افتاد. عشق شترم پشت سرم و عشق من پیش رویم است. همانا من و او با هم مخالفیم. شناخت واقعی انسان. مولانا فرمود که سید برهان الدین محقق سخن می گفت. کسی آمد و گفت: من تعریف تو را از فلانی شنیدم. سید برهان الدین گفت: باید ببینم آن فلان چه کسی است. آیا او این مرتبه را دارد که مرا بشناسد و تعریف مرا بکند؟ اگر او مرا از روی سخنم شناخته، پس مرا نشناخته. چون این سخن، این حرف و صوت، این لب و دهان باقی نمی ماند. اینها همه چیزهای گذرا هستند. اگر با فعل شناخته، همینطور. اما اگر ذات مرا شناخته است، آن وقت می دانم که او می تواند مرا مدح کند و آن مدح مال من است. حکایت او مثل حکایتی است که میگویند: پادشاهی پسرش را به گروهی از اهل هنر سپرده بود تا علومی مثل نجوم و رمل و غیره را به او بیاموزند. پسر استادی تمام و کمال شد، اما با کمال کودنی و کندذهنی. روزی پادشاه انگشتری را در مشتش گرفت و پسرش را امتحان کرد و گفت: بیا بگو ببینم من در مشت چه دارم. پسر گفت: آنچه داری گرد است و زرد است و تو خالی است. پادشاه گفت: چون نشانه های درستی دادی، پس حکم کن که آن چیست؟ پسر گفت: باید غربال باشد. پادشاه گفت: آخر این همه نشانه های دقیق را که عقلها در آن حیران می شوند، از قدرت یادگیری و دانش گفتی. چطور اینقدر بر تو پوشیده ماند که غربال در مشت جا نمی شود؟ اکنون هم علمای این زمان در علوم موشکافی می کنند و چیزهایی را که به خودشان مربوط نیست به نهایت خوبی می دانند و بر آنها احاطه کامل دارند. اما مهمترین چیز و آنچه از همه به او نزدیکتر است، خود اوست و او خودی خود را نمی شناسد. همه چیزها را حکم به حلال و حرام می کند که این جایز است و آن جایز نیست. این حلال است یا حرام است. اما خودش را نمی داند که حلال است یا حرام است. جایز است یا ناجایز. پاک است یا ناپاک. پس این تو خالی بودن، زردی، نقش و گردی یا هر چیز مادی، همه چیزهای گذرا هستند که وقتی در آتش انداخته شوند هیچ کدام نمی مانند. آنچه باقی می ماند جوهر خالص و پاک از همه این هاست. نشان هر چیزی که از علوم و فعل و قول می دهند همینطور است و به گوهر اصلی آن مربوط نیست. زیرا بعد از این همه آن گوهر است که باقی می ماند. نشان دادن علمای زمانه مثل این است که همه اینها را بگویند و توضیح دهند و در آخر حکم کنند که در مشت غربال است، چون از آنچه اصل است خبر ندارند. طوطی و مرغ. من مرغم، بلبلم، طوطیم. اگر به من بگویند صدای دیگری بده، نمیتوانم. چون زبان من همین است و غیر از آن نمیتوانم بگویم. برعکس، آن کسی که صدای مرغ را آموخته است، او مرغ نیست، بلکه دشمن،
و شکارچی مرغان است. صدا و سوت می‌زند تا او را مرغ بدانند. اگر به او حکم کنند که جز این صدا صدای دیگری بدهد می‌تواند، چون آن صدا برای او عاریتی است و مال خودش نیست. می‌تواند صدای دیگری بدهد، چون آموخته که کالای مردم را بدزدد و از هر خانه‌ای چیزی بردارد. تو گرانبهاتر از آنی که خود را ارزان بفروشی. به یاد آور که برای چه به این دنیا آمده ای و روحت را با غذای حقیقت سیراب کن تا در جمع پادشاهان جاودانگی جایی داشته باشی. دوست خوبم، اگر از این ویدیو لذت بردی، ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنی و با به اشتراک گذاشتن این ویدیو و لایک و کامنت از کانال ما حمایت کنی.